درود فراوان به اهالی محترم و فریخته میدون تجریش، اطراف میدون تجریش، غلام جعفری. عرضم به حضور شما امروز روز آفتابیه. اومدیم توی یکی از محله های بالای میدون تجریش. اینم که کوههای شمرون پر برف شده. گفتیم اگه امکانش هست یه گزارشی تهیه کنیم خدمت بینندگان محترم. امروز چهارشنبه است، یه مقداری به گینگی شهر خلوت نسبتاً. ایشالله که روزای خوب و قشنگی در پیش داشته باشیم. هوای دلتون آفتابی باشه، هیچ غم و غصه ای ایشالله که به دلتون راه پیدا نکنه. اینم از برگای پاییزی که رو زمین ریخته، صحنه قشنگی بر ما ایجاد کرده. اونم که از کوههای شمرون. خیلی عالیه، خیلی عالیه. کدوم نقاش میتونه به این زیبایی ترسیم کنه؟ به این زیبایی، این درختان و این کوه و برف و. خیلی خوشحال شدم. اگه عمری باقی باشه بازم در خدمتتون باشیم. روز خوش، خدا نگهدار.